अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. بله خانم. کجا بودی؟ داشتم توی آشپزخونه غذا درست میکردم. واقعا میگی؟ بله. خب چی پختی؟ راستش واسه امروز کباب مرغ پختم. من که خیلی گشنمه. خواستم از بیرون سفارش غذا بدم ولی دیر میارن مگه نه؟ پس یه کاری کن، غذامو بیار همینجا، نون گرمم بذار کنارش. اونقدر گشنمه که نگو از صبح چیزی نخوردم. اما آقا که خانم فرو رو بردن فرودگاه. آره میدونم. که چی؟ شما بدون ایشون غذا میخورین؟ بیا اینجا، بیا نزدیکتر. خوبه بیا پایین تر. تو کی هستی؟ خب من نوریم. تو این خونه چی کار میکنی؟ به شما خدمت میکنم. و من کیم؟ شما صاحب خونه ای. کی باید به کی بگه چی کار کنه؟ شما به من میگین. آفرین. از این به بعد اینو فراموش نکن. حالا برو زود غذامو بیار. چشم. همشون دیگه رو سرم سوار شدن. هر کی توی این خونه است میخواد نصیحتم کنه. الان دیگه من اومدم، همه چی درست میکنم. همشون خیلی پررو شدن. چی شده؟ چرا عروس خانم عصبانی بود؟ من چه میدونم؟ من فقط گفتم آقا خونه نیست. وقتی ایشون برگشتن شامو حاضر میکنم. اونم از دستم عصبانی شد. از کجا میدونستم که بدون آقا غذا میخورن؟ مگه چند روز از ازدواجش گذشته که اینطوری عوض شده؟ فرو خانم به من گفت خیلی مواظب این دختر باشم. گفت چشم ازش بر ندارم. چون از یه خانواده فقیر اومده حالا جوگیر شده. خدا کنه از آقا سوء استفاده نکنه. آقا هم که خیلی ساده هستن و این دختر خیلی باهوشه. خانم وقتی داشت میرفت خیلی نگران بود. از همون اول از ازدواجشون راضی نبود. این همه دختر خوب تو این دنیا، آقا هم بین این همه دختر کیو انتخاب کرده؟ بی خیال، برو به کارت برس، نکنه دوباره عصبانی راست میگی، بشی. بهتره برم. تاریخ عروسی رامشو تعیین شده و من اصلا خبردار نشدم. مگه آدم بعد ازدواج باید خانواده‌شو فراموش کنه؟ زیاد فکر نکن خیالاتی میشی. نه اینجوری نیست. امروز از نبودن ما خوب سوء استفاده کردی. انگار برات مهمون اومده بود. علی، مامان رامشا سرزده اومدن. خودم هم دیدمشون تعجب کردم. خب یه نفر دیگم دعوت میکرد. تو که سابقه‌شو داری، بلدی. علی لطفاً، تا کی میخوای به هم شک کنی؟ چطوری بهت ثابت کنم که داری اشتباه میکنی؟ آخه کی تو رو بهتر از من میشناسه؟ نکنه اعترافنامت یادت رفته؟ ولش کن. مامان جونتم که تاریخ عروسی رامشا رو تعیین کرد، یه مشورت هم از ما نگرفت.
لااقل یه خبر میداد. خیر سرتون، من تنها داماد خونتونم. چی میشد یه ذره بهم احترام میذاشتن؟ علی تو حق داری، ولی انقدر زود اتفاق افتاده که مامان حتی به منم نگفته. دیروز مشخص شده و امروزم شیرینی آوردن. چرا انقدر عجله داشتن که یه روزه بدون مشورت با تو تمومش کردن؟ نکنه خواهرت هم مثل تو دست گل به آب داده؟ لطفاً در مورد خواهرم اینجوری حرف نزن. خب چی باید بگم؟ خواهر توه دیگه، از تو که جا نمیمونه. تازه اون 10 مترم زبون داره. علی هر چی دلت بخواد میتونی به من بگی، میتونی تحقیرم کنی یا عذابم بدی، ولی در مورد خواهرم حتی یک کلمه رم نمیتونم تحمل کنم. چه غلطی کردی الان؟ واسه من زبون درازی میکنی؟ ها؟ شعور نداری تو ها؟ تو فقط یه بار دیگه زبون درازی کن نکن درد تا میگیری. این زبونتو از حلقومت بکشم بیرون. فهمیدی؟ علی برم کن. दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। یه بشقاب دیگه هم بیار. باشه خانم. اومدی؟ بیا بشین. شام حاضره. من همه چی برات سفارش دادم. خیلی وقته که منتظرتم. به نظر نمیاد خیلی منتظرم باشی. نصف غذاتم که خوردی. خب دیدی که صبح حالم خوب نبود. سرم گیج میرفت، نتونستم چیزی بخورم. الانم فقط یه ذره خوردم چون که ضعف داشتم. ولی حالا که اومدی بشین با هم بخوریم. من اشتها ندارم. میرم تو اتاقم، خستم. ها، بگو برام قهوه بیارم. اشتهاتم خوبه؟ جالبه. چطوری میتونه از این غذا به این خوشمزگی بگذره؟ من که میخورم. نوری معلومه کجایی، از کی تا حالا میگم بشقابمو بیار، نکنه کر شدی. हो पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू धोखा दिल को हुआ लगता था तू हूबहू। DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. से धड़काया है दिल आँखों में भर आया है अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है तुम थे वो अजनबी
थे सामने लापता. مامان چی شده؟ این نون چرا اینقدر مونده شده؟ من همیشه نون گرم میخورم. خب چی کار میکردم؟ تو که از دانشگاه دیر میومدی منم باید با خانم نور میرفتم. مجبور شدم دیشب بپزم. اگه به رامشاه میگفتم نمیپخت. میدونی که اهل کار نیست. مامان میدونی که من هر غذایی رو میخورم، ولی نون باید تازه باشه. اوه چقدر ناز داری. کی میری این همه راهو؟ مامان خانم شما هم خیلی طرفداریش رو میکنی یا لوسش کردی یا خیلی نونور شده. عجب، مثل تو که بهانه گیر نیستم. این غذا بدمزه است، اینو نمیخورم، این یکی نپخته است. من هرچی بذارن جلو میخورم، فقط نونو تازه دوست دارم. فقط نونی تازه دوست دارم. بس دیگه دخترم، الان نون تازه میپزم. تو هم بشین غذا تو بخور. بشین ببینم. بشین. نون کجاست؟ من که همینو میخورم. کجا این مشکل داره ها؟ بگیرش. पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा. पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा. تو زندگی به خاطر هیچی نباید ناشکری بکنی، چون ممکنه یه روز شرایطت عوض شه. धोखा दिल को हुआ लगता था तू बहू. هانا هانا پاشو، دیرم شده، برام صبحونه درست کن. دیشبم هیچی نخوردم. وای این چه مصیبتیه شهرزاد. چرا برده ها رو کشیدی؟ چشمام درد گرفت از بس اینو پوشیدم. مگه قبلا کی برات صبحونه درست میکرد؟ خب به نوری بگو آماده کنه دیگه. تو مشکلت چیه؟ خودم برم به خدمتکارا بگم؟ تو کل روز حداقل یه صبحونه درست کن. سر و صدا نکن، سردردم بدتر شد. به نوری بگو واسه چی پول میگیره؟ میدونم، فقط دارم وقتمو تلف میکنم. تا نیم ساعت دیگه میرسم. آره میبینمت. آقا صبحونه حاضره، تشریف نمیارید بخورید؟ تنهایی صبحونه نمیخورم، تو شرکت یه چیزی میخورم. هانا که بیدار شد بهش بگو به من یه زنگ بزنه. ای بابا، دیشب بدون شام خوردن خوابید، الانم بدون صبحونه میره سر کار. من نمیفهمم، عجب زن بیخیالیه، اصلا به فکر شوهرش نیست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وای حتما منو میکشه. نوری بله خانم. زودتر صبحونمو حاضر کن، بعد به راننده بگو ماشین رو روشن کنه. باشه چشم خانم. آقا گفت هر وقت بیدار شدین حتما بهش زنگ بزنید. باشه بهش زنگ میزنم، تو برو صبحونه رو حاضر کن. باشه چشم. ببخشید به خود خوابم برده بود، ولی نگران نباش، تا 5 دقیقه دیگه از خونه میزنم بیرون. تو مرکز خرید دیگه. آره خرید میکنیم، کیفم برات میخرم. باشه قطع کن، میبینمت.
هانا بیدار شد؟ بله، ایشون صبحونه خوردن، با دوستشون رفتن مرکز خرید. گفتن تا شب بر نمیگردن. مگه بهش نگفتی به من زنگ بزنه؟ آره، من پیغام شما رو بهشون رسوندم. به من گفتن وقتی بیکار شدم زنگ میزنم. باشه خوبه. تو کی اومدی؟ خانم من که خیلی وقتی اومدم. شما دیر بیدار شدین. دیشب سردرد داشتم، نتونستم بخوابم. غذا درست میکنی؟ خانم بزرگ گفته که از امروز من غذا بپزم. علی آقا دستپخت شما رو دوست نداره؟ چون خودمو دوست نداره، دستپختم هم دوست نداره. شایدم من خوب غذا درست نمی کنم. خانم جان، مادر بزرگم همیشه میگه که زن حالش بستگی به رفتار طرف مقابلش داره. اگه شوهرش باش خوب باشه و اونو تاج سرش کنه، پس زن حالش خوبه. ولی اگه همون آدم دنبال عیبهاش بگرده، حتما یه عیبی ازش پیدا میکنه. درست میگه. خانم جان، مردا رو فقط یه چیزی عوض میکنه، اونم بچه است. اگه شما بچه دار بشین، میبینین که علی آقا چقدر عوض میشه و بهتون محبت میکنه. چون بچه میتونه هر آدمی رو تغییر بده. باید با هانا خیلی جدی حرف بزنم. مدت زیادی از عروسیمون گذشته. اون باید یاد بگیره مسئولیت پذیر باشه. درسته بچه اون نادونه، ولی باید از راه درستی موضوع بهش بفهمه. یه لحظه شهرزاد داره زنگ میزنه. الو؟ هانا، تو کجایی؟ با سمین اومده بودم خرید. خب میتونستی به هم زنگ بزنی و خبر بدی. خب دارم میگم دیگه. زنگ زدم بهت بگم شب زودتر آماده شو که برای شام بریم بیرون. شما بیرون میخوریم؟ باشه من حاضر میشم. باشه خداحافظ. باشه فعلا. ببینین، الینا خواهر بزرگ رامشاست. واسه خریدای عروسی باید باهاش باشه. میدونم که الان خودش خونه زندگی و مسئولیت داره، ولی اگه چند روز قبل از عروسی بیاد خیلی خوب میشه. الینا زن منه، نمیتونه خونه شوهرش رو ول کنه بره چند روز خونه پدرش بمونه. اما پسرم، شما نگران نباشید. واسه مراسم عروسی با ما میاد. اگه دلش هم خواست 1-2 روزی میتونه اونجا بمونه، اصلا اشکالی نداره. جوون هستن دیگه عزیزم. رامشا دلش میخواد که خواهرش قبل عروسیش یه چند روزی پیشش بمونه. قدسیه. الینا یه زن شوهر داره، مسئولیت‌های خودشو داره. رامشا که بچه نیست، اگه بهش بگین لجبازی نمی‌کنه.
چیزی رو چند بار باید گفت. दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. امروز چطوری بود؟ خیلی خوب بود. اول رفتیم آرایشگاه، بعد با سمین رفتیم خرید، بعدش هم نهار خوردیم. تفریح با دوستا خیلی خوبه. ولی حنا به نظر تو یکم هم نباید به خونه زندگی برسی؟ پس واسه همین من آوردی اینجا؟ نه، واسه این تو رو نیاوردم. فقط دارم سعی میکنم که بهت بگم باید بیشتر برای زندگیمون وقت بذاریم. خیلی وقت از عروسیمون گذشته. اگه میخوای که غذا زهر مارمون بشه اشکال نداره. تو چت شده؟ دارم باهات حرف میزنم. این مشکلش کجاست؟ ببین حنا، به کارای خونه هم رسیدگی کن. آبجی الان رفته. مسئولیت خونه با توه. یه چیزی رو بگو شهرزاد. این همه حقوق داری به اون خدمتکارا میدی. منظورم اینه که مجانی کار نمی کنن که پول میگیرن. پس دیگه چرا من باید کار کنم؟ حنا، حداقل میتونی به کارای اونا نظارت داشته باشی. این کارو که دیگه میتونی بکنی. خیلی خوب. اگه با وجود زنه یه تاجر بودن باید مثل خدمتکارا زندگی کنم، این کارو میکنم. من دوست دارم که همسرم به هم توجه کنه، برام صبونه درست کنه، لباسم آماده کنه. اینا وظیفه خدمتکار نیست، وظیفه خانم خونه است. دوستان واقعا حق داشتن. به هم هشدار داده بودن. میدونی شهرزاد، همه به هم میگفتن که بعد از ازدواج خودتو گرفتار نکن، چون اینجوری خودتو فراموش میکنی و داغون میشی. چون زنی که به خودش نرسه و همیشه شلخته و کثیف تو آشپزخونه باشه، شوهرش هم بهش توجه نمیکنه. تو در واقع میخوای که من تو خونه مشغول بشم که خودت بیرون سرگرم باشی، نه؟ واقعا اینجوری فکر میکنی؟ انتظار این حرف احمقانه رو ازت نداشتم. آره من احمقم. اگه این حساسیت من به نظر تو احمقانه میاد پس من احمقم. ولی یه چیزی رو بگم، من با این سن و سال نمیتونم مثل پیرزنا بشینم خونه و آشپزی کنم. من نیاز دارم که با دوستام خوش بگذرونم، چون میدونم اگر به خودم نرسم تو ازم سیر میشی و یکی دیگر رو پیدا میکنی. حنا، تو حرفا از کجا به کجا میکشونی؟ فقط میخواستم شرایط رو بفهمی. آها، چی رو باید بفهمم؟ که به دستوراتت عمل کنم؟ اونجوری که تو میگی بشینم و پاشم و بخورم و بپوشم و اونجوری که میخوام زندگی نکنم؟ من همچین چیزی نگفتم. من میگم هر جا که میری حداقل قبلش به هم خبر بده. شهرزاد، من قبول دارم که بی تجربم و این که تفاوت سنی مام خیلی زیاده، واسه همین طرز فکرمون فرق میکنه. چیزایی که تو میگی درسته، ولی به این معنی نیست که من جوونی خودم رو فراموش کنم. تو باید به فکر منم باشی.
دخترها توی سن یه خواسته هایی دارن، دلشون میخواد بتونن با دوستاشون این ور اون ور برن و تفریح کنن. نکنه تو میخوای که من نیازامو سرکوب کنم؟ اون میزو خوب تمیز کن. اینم خیلی کثیفه. این چیزا رو از اون ور. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من تو خونه خودم با همچین حقارتی زندگی میکنم، ولی دیگه نه. بیشتر از این نمیتونم این ذلت رو تحمل کنم. گوشیمو شکست، در خونه رو قفل کرد. حالا هم این دوربین. این آدم بیمار روانیه. من با همچین آدمی محال خوشبخت بشم. الکی امید داشتم، الکی امیدوار بودم. اگه امروز یه تصمیم درست نگیرم، این خونه میشه قبرستون من. علی، چیه ها؟ بگو ببینم این وضعیت تا کی ادامه داره؟ باز چت شده؟ عقلت سر جاشه؟ چه خبرته؟ دیوونه شدی؟ آره دیوونه شدم تو این زندان، تو این خونه از شک و بدبینی دیوونه شدم از دست تو. تا وقتی به وفاداریت اعتماد نکنم وضعیت همینه. تو اعتماد نمی کنی. من اگه از بهشتم بیام بازم بهم اعتماد نمی کنی، چون عادت به شک کردن داری. بس خفه شو. من چرا خفه شم؟ آخه یه مرد تا این حد میتونه پست باشه که واسه کنترل کردن زنش همه جای خونه دوربین بزنه، حتی تو اتاقش؟ چرا؟ پس چی؟ فکر کردی بعد از اون کارت همینجوری ولت میکنم که بری یه دسته گل دیگه به آب بدی؟ بس علی، بحث رضای خودم هستی. من دیگه خسته شدم از این رفتارت، ولی دیگه نه. خسته شدی ها؟ پس گم شو خونه مامانت. یادت نره این من بودم بهت لطف کردم. تو و مامانت جلوی پام افتادید و التماسم کردید، ولی من بهت یه شانس دوباره دادم. آره راست میگی. ما آدمایی هستیم که پیش آدمای پستی مثل شما سرخم کردیم، اما دیگه تمام شد. دیگه نمیتونم با آدم روانی مثل تو حتی یه لحظه زندگی کنم. بس دیگه. گوش کن چی میگم. اگه امروز از اینجا رفتی دیگه پشت سرتو نگاه نکن، بمون همون خونه مامان جونت. این دفعه دیگه بر نمیگردم. نمیخوام با آدم روانی، با آدم مریضی مثل تو زندگی کنم. من مریض روانیم؟ آره، تو مریض روانی هستی. باید بری پیش روانشناس، هم تو هم مامانت. دیگه نه نمیتونی مانعم بشی. من میرم خونه مامانم.
ای خدا، باورم نمیشه یه آدم تا این حد پست باشه که بره تو اتاق خوابش دوربین بذاره واسه اینکه زنش رو کنترل کنه. واقعا که آخه مگه میشه که علی دست به همچین کاری بزنه؟ حالا باورتون شد؟ از روز اول که بهتون گفتم این آدم نیست. طیبه هم چیزی بهش نگفته نه؟ اون چی بگه مامان؟ از دید اون همه آدمای دنیا بدن و فقط پسرش خوبه. مامان جان، من از همون روز اول بارها بهتون گفتم که این مادر و پسر دیوونن، اما شما گوش نکردین که فکر میکنین من هنوز بچم و چیزی بارم نیست. دخترم من چه میدونستم؟ من فکر میکردم که یه سوء تفاهمی شده و بالاخره میفهمن که اشتباه کردن. سوء تفاهم از اونا نبود، از شما بود. اون از اولش هم همین مشکلاتو داشت. رامشا درست میگه مامان. من خیلی تلاش کردم که تغییرش بدم، خیلی چیزا رو تحمل کردم، اما اون آدم به دلیل نیاز نداره که بهم شک بکنه. اون فقط دنبال بهانه است که منو تحقیر کنه و عذابم بده. کار خیلی خوبی کردی که اون احمقو ول کردی اومدی اینجا، برنگردی به اون دیوونه خونه ها. مامان، یه چیز دیگه، اگه به خاطر من دوباره الینا رو مجبور به فداکاری کنی، اون وقت من خودم شخصا نامزدی رو به هم میزنم. این چه حرفیه؟ رامشا چرت و پرت نگو لطفا. چرت و پرت نیست مادر من. اگه منو دوست داشته باشن و علاقه ای باشه نامزدی رو به هم نمیزنن، ولی اگه این مسئله رو پیش بکشن و مشکل درست کنن، بهتر که همین الان تموم بشه، وگرنه یه دخترت که برگشته خونه دومی هم میاد تنگش. دلم نمیخواد هیچ کاری بکنم. دیگه هیچ علاقه به زندگی ندارم. چی شد؟ چی شد دخترم؟ بیا بغلم. هیچی نشده. چرا اینجوری حرف میزنی؟ دختر من خیلی شجاعه. این حرف اصلا بهش نمیاد. اون دختر مرد، اون باخت. خیلی سعی کردم همه چی خوب پیش بره مامان، ولی نشد. نشد، نتونستم مامان. دختر من نمیتونه ببازه. دختر من خیلی قویه. آروم باش عزیزم، آروم. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.